اثرات ویدیو گیم آفت بزرگ جامعه ما. منظور از جامعه همان جامعه جهانی است. صنعت گیم یک صنعت چندین میلیارد دلاری است که اکنون قدرت و منابع بزرگی را در اختیار دارد که بگونه باور نکردنی مضر و اعتیاد آور است که حتی سبب مرگ مردم شده. یک پسر ژاپنی تا حدی بازی کرد که بر اثر حمله قلبی از دنیا رفت. این درست است که عده کمی از مردم به آن شدت معتاد می شوند. به همین دلیل اسلام برای مردم رحمت است، چون چیزهایی که برای مردم مضر است را منع نموده است. هر کسی که فقه را خوانده باشد می داند که در آن بخشی در مورد بیع است که در آن فروختن اسباب لهو منع قرار داده شده. فروختن گیم حرام است. می توانید که به بازی های خود بپردازید، اما این حرام است. مثلا با سنگ ها 7 سنگ بازی می کنید. کودکان برایشان مهم نیست که چه چیزی را به آنها می دهید، اما درآمد از طریق فروش اسباب لهو در شریعت اسلام جایز نیست. این وضعیت کنونی ماست، چون شیطان ما را به گونه تدریجی منحرف می سازد. پس اگر به پیامدهای آن توجه کنید، انزوا اجتماعی، تنبلی در دروس مدرسه، چاقی و غیره. افرادی که بازی می کنند چاقتر از آنهایی هستند که بازی نمی کنند. ضایع کردن وقت در این ماه گناه بزرگی محسوب می شود. این حرام است که وقت را ضایع کنیم. گرایش به خشونت، این موضوع در گیم را همه می دانید. ضرر مالی، کاهش حس همدلی. حس همدلیتان کمتر می شود. متوسط سن افرادی که بازی می کنند 35 سال است. واقعا این مردم دارند چه کار می کنند؟ این آمار حقیقی است. میانگین سن آنها 35 سال است. از وقتتان بهتر استفاده کنید. زبانی بیاموزید، بروید و با مردم در مورد اسلام حرف بزنید. بروید و به صورت گروه های داوطلبانه زباله های خیابان ها را جمع کنید. عیبی هم ندارد، شما دارید یک کار مفید انجام می دهید. بروید و فوتبال بازی کنید، یا به ملاقات مادر بزرگ یا یکی از فامیل هایتان بروید. بروید به ملاقات مریضانی که هیچ کس جویای احوالشان نمی شود. کار مفید انجام دهید و وقتتان را با این بازی ها تلف نکنید. 49% افرادی که مشغول این بازی ها هستند 18 تا 49 سال است. 25% زیر سن 18 سال، 26% بالای سن 50 سال. بنابراین این یک مصیبت عام است. درگیری های فیزیکی از آنهایی که بازی می کنند 40% خانم ها در این درگیری ها سهم داشتند، 51% مردها، و از آنهایی که بازی نمی کنند 14% در برابر 28%. و ممکن است بگویند می توانید این قیاس را ثابت کنید. برای دانستن این حقیقت نیازی به متخصص راکت نیست. نتایج ضعیف در مدارس، خانم ها 40% و 35% آقایان. آنهایی که بازی نمی کنند 20% و 23%. صدمه به اموال، گیمرها 15 و 23%. اینها مردمی هستند که به اموال صدمه میزنند. اینها مردمی هستند که به اموال صدمه میرسانند. به عبارتی دیگر تخلف. 5% خانم ها و 10% آقایان که به نظرم هنوز هم درصد بالایی است. 89% بازی های مشهور دارای محتوای خشونت آمیز است که نیمی آن به شکل جدی است. بازی که بیشتر مورد انتقاد قرار گرفت GTA که توسط چندین جنایتکار ساخته شد. آنها واقعا جنایتکار بودند، فروشنده مواد مخدر بودند. در این بازی شما با کشتن پلیس امتیاز کسب میکنید. به صنعت بازی های ویدیویی بنگرید. شیطان شما را به تدریج گمراه می کند. این آمار سال 2008 است که تقریبا صاحب 12 میلیارد دلار بود. این یعنی قدرت بسیار زیاد. اگر شما آنقدر پول داشته باشید می توانید قضات را بخرید، می توانید مردم را تلقین فکری کنید، می توانید کارهای بزرگی بکنید. Unfortunately, the most popular video games, even among very young kids, are the ones that regurgitate most others. And when you think of the fact that people sat in front of a flight simulator and learned to fly planes well enough to bring World Trade Towers to the ground, and we're putting our kids for fun in front of essentially killing simulators, where are we going with that? We have to really recognize the fact that there are changes in their minds and their thinking and their behavior that are going to come of that. If there weren't changes from media, from entertainment, we wouldn't do it. So we need to go into these processes with our eyes open, understanding that we are changing our children, we are changing ourselves, and we should make sure that the changes that are happening are ones that we want. Video games do, in fact, and are designed to affect the empathy level
the moral compass of children, especially, and adults, and that made me quit because I am creating the content to destroy children's empathy and adults. I'm creating the content and the sounds to make demons come to life. Why am I doing this? This is not who I am. I don't know if people can really relate to that or grasp that, but that is my story. That is how I quit, because I could not be a part of what I was creating to further destroy whatever moral compass is left in people. I tell you this, my opinion, nobody should allow their children to play any video games. Nobody should allow their children to have a phone or watch TV. If you look at who's supporting the games, who's there's military games specifically created by the military, which are often war games. Sometimes it's sponsored by CIA, sometimes you should look at who's actually giving money for these games. And so you ask, where's that coming from? Somewhere in that mix, there is some agent in between these companies and government telling them what to do. Now, I can't point to a specific agency or whatever, but it's kind of obvious when you understand that aspect of it, that everything happens because government says it does. Just to give you an example, why would you want to play something like Call of Duty? Why would you want to pick up a gun and shoot people in a pretend fashion? Why would you want to, what is it that drives us to find that amusing or fun? Study after study after study has shown that the rating systems consistently underestimate the potency of what is being presented in that medium. A second problem for me as a pediatrician, as a child health researcher, and as a parent is that they are not scientifically based, nor are they concerned about the outcomes of exposure to this. What they're concerned about is social acceptability of this material. So, for example, in the movie rating system, you'll get an R rating for showing a naked person, but you will only get a PG or a PG-13 for disemboweling a person. And it teaches that it is not only acceptable or normative to do things like that, but that should be enjoyable because we're here, after all, for fun. So, unfortunately, the rating systems have to be seen for what they are. They will tell you increasing severity of whatever it is they're rating, but it's increasing severity for social acceptability reasons, not for reasons of the child's health. صنعت ویدیو گیم یکی از قوی ترین تله های شیطان است که بخش عظیمی از اجتماع را مورد هدف قرار داده و باعث یک نوع اعتیاد جدی در میان مردم شده است و این اعتیاد باعث می شود تا ذهن و رفتارتان به سادگی توسط آنها دستکاری شود. بعضی از شما تصور می کنید من فقط این بازی را ادامه می دهم، من هوشیار هستم و تحت تاثیر محتوای آنها قرار نخواهم گرفت. پس بگذاری برایتان بگویم که شیطان شما را بیشتر از دیگران مورد هدف قرار داده است، چون او شما را با ادعای این که هوشیار هستید و تحت تاثیر قرار نمیگیرید بیشتر از همه به طرف این تله میکشاند. ببینید که چگونه شیطان پرستی را ترویج داده‌اند. I order the forces of darkness to pour its infernal power over. Let the gates of hell open wide. And from the abyss greet me as your brother and friend. I order everything to be as I command. I desire to destroy this world. If I cannot
آیا این واقعا سرگرمی است؟ یا آماده ساختن کودکانتان برای نظم نوین جهانی؟ صنعت ویدیو گیم مربوط به شبکه ایلومیناتی و فرقه های سری بوده و برنامه های آنها را پیش می برد. I know this, I know that symbol. That's a Phrygian cap. It stands for freedom, and that's a Masonic eye. Now those two come together in only one place. ببینید، کودکانتان را شیفته شخصیت های دجال مانند ساخته تا دجال واقعی را هنگامی که آمد بپذیرند. Why do they call this Dark Messiah? This is a game, and why does Dark Messiah, which is Messiah, it's the Messiah al-Mudlim, why does this Dark Messiah have one eye? Who's inspiring them? They might not know what they're doing, but Sheytan is inspiring them to do this, because he's preparing people. I have traveled through time to warn you. This is my past, but your future. It means the end of humanity, so together we must change it. حتی در این بازی ها به اسلام هم توهین می کنند. نشان شیطانی لوس ایلومینادوس را بالای اسم پیامبر صلی الله علیه و سلم قرار داده‌اند. مأموریت این بازی این است که باید علیه سیستم شرور مبارزه کرد. هر قدر که به هدف نزدیکتر می شوید متوجه خواهید شد که آیات قرآن و دیگر مقدسات اسلام در این بازی جایگذاری شده و این به گونه ناخودآگاه این احساس را به شما منتقل می سازد که گویا سیستم شروری که با آن مبارزه دارید اسلام است. یک برنامه ریزی دقیق اسلام ستیزی. آنها دروازه کعبه را در این بازی جایگذاری کرده‌اند. فردی که در مقابل دروازه است میگوید بنایی که ترس را به وجود آورد. Foundation is what happened here. اینها فقط چند مثالی از میان هزاران بازی است که ترویج دهنده فساد هستند و شما آنها را حمایت مالی میکنید، خواه با خریدن بازی هایشان و یا با آنلاین بازی کردن. چون وقتی شما آنلاین بازی میکنید آنها برای هر ثانیهش پول درآمد میکنند، خواه با پخش اعلانات و یا استفاده اینترنت برای آن بازی ها. You're paying this little streams of $1 to the game company, and it turns out the companies make tons more money in that model than they ever did back then. این یعنی شما وقتتان را صرف میکنید تا صنعت بازی سازی پول در بیاورد. زندگیتان را صرف منافع شیطانی نکنید، بلکه زندگیتان را صرف کارهای مفید کنید. منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید.